درود به دوستان عزیزم. امروز میخوام در مورد مشکل یبوست صحبت کنم. در این ویدیو با تعریف، انواع، علل و درمان خانگی یبوست آشنا میشید و یاد میگیرید چطوری به یبوست دچار نشید و اگه یبوست داشتید چیکار کنید. یبوست یکی از مشکلات شایع گوارشی است و در اثر کم شدن حرکات روده و جذب بیشتر آب از مواد دفعی داخل روده بزرگ و سفت شدن مدفوع اتفاق میفته. بیماری‌های مختلفی ممکنه باعث یبوست بشن. حدود 20% مردم آمریکا و 37% مردم ایران به یبوست مبتلا هستند و سالانه میلیون‌ها نفر به این علت به پزشک مراجعه می‌کنند. افراد ممکن است به دلیل غذاهایی که می‌خورند یا نمی‌خورند، سبک زندگی، داروهایی که مصرف می‌کنند یا شرایط پزشکی که دارند دچار یبوست بشن. برای بسیاری علت یبوست مزمن آنها ناشناخته است که به آن یبوست ایدیوپاتیک مزمن گفته می شود. یبوست با این علائم مشخص می شود: کمتر از 3 بار اجابت مزاج در هفته، مدفوع سفت، خشک یا توده‌ای، مشکل یا درد هنگام دفع مدفوع و احساس اینکه تمام مدفوع دفع نشده است. یبوست میتونه تأثیر منفی بر کیفیت زندگی و سلامت جسمی و روانی داشته باشه و حتی منجر به انسداد روده شود. راههای طبیعی زیادی برای کمک به رفع یبوست وجود داره. مردم میتونن این کارها رو در خونه‌شون انجام دهن و بیشتر آنها از نظر علمی تایید شده‌اند. در اینجا 13 درمان خانگی طبیعی برای رفع یبوست ارائه میشه. امیدوارم با به کار بستن این درمان‌های خانگی از شر یبوست رها شوید. اگه هنوز در کانال ما عضو نشده اید، همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید. سپاسگزارم. شماره 1: آب بیشتری بنوشید. کم آبی دائمی میتونه شما رو دچار یبوست کنه. بعضی وقتها خود فرد نمیدونه که بدنش کم آبه. رنگ ادرار مشخصه خوبی برای کم آبیه. هرچه ادرار تیره تر، کم آبی بدن بیشتر. پس برای جلوگیری از این امر مهمه که آب کافی بنوشید و هیدراته بمانید، یعنی رنگ ادرارتون زرد شفاف باشه. وقتی یبوست دارید ممکنه با نوشیدن مقداری آب گازدار خوب بشید و این کار به شما کمک میکنه تا آب بدن خودتون رو تأمین کنید و روده هاتون رو دوباره به حرکت در بیارید. برخی مطالعات نشون داده آب گازدار برای رفع یبوست موثرتر از آب بدون گاز است، به ویژه در افراد مبتلا به سوء هاضمه و یبوست مزمن با علت ناشناخته. نوشیدن نوشابه‌های گازدار مانند نوشابه‌های شیرین ایده خوبی نیست، زیرا این نوشیدنی‌ها میتونن اثرات مضری بر سلامت داشته باشن و ممکنه یبوست رو بدتر کنن. حتی نوشیدنی‌های گازدار در برخی از مبتلایان به سندرم روده تحریک پذیر ممکن است علائم را بدتر کنند. بنابراین مبتلایان به سندرم روده تحریک پذیر باید از آب گازدار و سایر نوشیدنی‌های گازدار اجتناب کنند. در ادامه در مورد سندرم روده تحریک پذیر صحبت خواهیم کرد. شماره 2: فیبر بیشتری بخورید، به ویژه فیبرهای محلول و غیرقابل تخمیر. برای درمان یبوست پزشکان توصیه می‌کنند که فیبر دریافتی خود را افزایش دهید. این به این دلیل است که افزایش مصرف فیبر حجم و قوام حرکات روده را افزایش می‌دهد و دفع را آسان‌تر می‌کند. همچنین به مواد دفعی کمک می‌کند تا سریعتر از روده‌ها عبور کنند. در تحقیقی مشخص شد که 77% مبتلایان به یبوست مزمن از افزودن فیبر به رژیم غذایی خود سود می‌بردند. برخی مطالعات دیگر نشان داده است که فیبر رژیمی دفعات مدفوع را بهبود می‌بخشد، اما ممکن است به سایر علائم یبوست مانند قوام مدفوع، درد، نفخ و گاز کمک نکند. این به این دلیل است که انواع فیبرهای غذایی اثرات متفاوتی بر هضم غذا دارند. فیبرهای غذایی بسیار متفاوتی وجود دارند، اما به طور کلی به 2 دسته فیبرهای نامحلول و فیبرهای محلول تقسیم می‌شوند. فیبرهای نامحلول موجود در سبوس گندم، پوست میوه‌ها، سبزیجات و غلات کامل به مدفوع حجم می‌دهند و به دفع سریعتر و آسان‌تر مدفوع از سیستم گوارش کمک می‌کنند. فیبرهای محلول موجود در سبوس جو، آجیل، دانه‌ها، لوبیا، عدس، نخود و همچنین برخی میوه‌ها و سبزیجات آب را جذب می‌کنند و خمیری ژل مانند تشکیل می‌دهند که مدفوع را نرم می‌کند و قوام آن را بهبود می‌بخشد. فیبرهای محلول
محلول غیرقابل تخمیر مانند پسیلیوم بهترین انتخاب برای درمان یبوست هستند. در بررسی که در سال 2020 انجام شد، نشان داد که اثر پسیلیوم برای درمان یبوست 3.4 برابر موثرتر از سبوس گندم نامحلول است. مطالعاتی که اثرات فیبر نامحلول را به عنوان درمان یبوست بررسی کرده است، نتایج متفاوتی داشته است. مانند این نتیجه که فیبر نامحلول می‌تواند یبوست را در برخی از افراد مبتلا به مشکل عملکردی روده مانند سندرم روده تحریک پذیر یا یبوست مزمن با علت ناشناخته بدتر کند. برخی از فیبرهای محلول قابل تخمیر نیز ممکن است در درمان یبوست بی‌اثر باشند، زیرا توسط باکتری‌های روده تخمیر می‌شوند و ظرفیت نگهداری آب خود را از دست می‌دهند. بنابراین منطقی است که برای جلوگیری از یبوست باید ترکیبی از فیبرهای محلول و نامحلول را مصرف کنید. کل مصرف فیبر توصیه شده در روز 25 گرم برای زنان و 38 گرم برای مردان است. در نهایت سعی کنید برای رفع یبوست غذاهای فیبردار بیشتری بخورید و مکمل فیبر غیرقابل تخمیر محلول مانند پسیلیوم نیز میتواند کمک کننده باشد. شماره 3: بیشتر ورزش کنید. تحقیقات نشان داده است که ورزش به بهبود علائم یبوست کمک می‌کند و سبک زندگی بی تحرک با افزایش خطر یبوست همراه است. به همین دلیل توصیه می‌شود برای حرکت دادن روده و مدفوع درون آن ورزش کنید. البته همه مطالعات تایید نمی‌کند که ورزش یبوست را درمان می‌کند. بنابراین تحقیقات بیشتری مورد نیاز است. در هر حال اگرچه ورزش همیشه تعداد دفعاتی که افراد به دستشویی می‌روند را بهبود نمی‌بخشد، اما برخی علائم را کاهش داده و کیفیت زندگی افراد را بهتر می‌کند. در مبتلایان به سندرم روده تحریک پذیر، ورزش متوسط مثل پیاده روی سریع میتونه علائم گوارشی و درجات کیفیت زندگی رو بهتر کنه. با این حال ورزش شدید مثل دویدن میتونه علائم را برای برخی بدتر کنه. سعی کنید ورزش‌های ملایمی انجام دهید، مانند پیاده روی منظم، شنا، دوچرخه سواری و دویدن، تا ببینید که آیا به شما کمک می‌کند یا خیر. شماره 4: قهوه بنوشید، به خصوص قهوه کافئین دار. برای بعضی از افراد مصرف قهوه میل به دستشویی را افزایش می‌دهد. این به این دلیل است که قهوه ماهیچه‌های دستگاه گوارش را تحریک می‌کند. در واقع تحقیقات نشان داده است قهوه کافئین دار روده را همانند یک وعده غذایی تحریک می‌کند. این اثر 60% قوی‌تر از نوشیدن آب و 23% قوی‌تر از نوشیدن قهوه بدون کافئین است. قهوه همچنین ممکن است حاوی مقادیر کمی فیبرهای محلول باشد که با بهبود تعادل باکتری‌های روده از یبوست جلوگیری می‌کند. در افراد مبتلا به سندرم روده تحریک پذیر، خصوصیات تحریک کنندگی روده‌ای کافئین ممکن است قوی‌تر باشد و علائم گوارشی را بدتر کند، چون همانطور که می‌دونید افراد مبتلا به سندرم روده تحریک پذیر دچار دوره‌های اسهال و یبوست می‌شوند. مبتلایان به سندرم روده تحریک پذیر می‌توانند کافئین را از رژیم غذایی خود حذف کنند و ببینند آیا کمکی می‌کند یا خیر. حرف آخر این که قهوه می‌تواند با تحریک عضلات روده به رفع یبوست کمک کند و ممکن است حاوی مقادیر کمی فیبر محلول نیز باشد. شماره 5: غذاها یا مکمل‌های پروبیوتیک مصرف کنید. پروبیوتیک‌ها ممکن است به جلوگیری از یبوست مزمن کمک کنند. پروبیوتیک‌ها باکتری‌های زنده و مفیدی هستند که به طور طبیعی در روده وجود دارند. آنها شامل بیفیدوباکتری‌ها و لاکتوباسیلوس‌ها هستند. افراد می‌توانند با خوردن غذاهای پروبیوتیک سطوح این باکتری‌های مفید را در روده افزایش دهند. افرادی که در اثر عدم تعادل باکتری در روده خود به یبوست مزمن مبتلا هستند، با مصرف بیشتر غذاهای پروبیوتیک می‌توانند به بهبود این تعادل و جلوگیری از یبوست کمک کنند. در مطالعه مشخص گردید که مصرف پروبیوتیک ها به مدت 2 هفته میتونه به درمان یبوست، افزایش دفعات و قوام مدفوع کمک کنه. پروبیوتیک ها همچنین میتونن با تولید اسیدهای چرب زنجیره کوتاه به درمان یبوست کمک کنند. اسیدهای چرب زنجیره کوتاه حرکات روده را بهبود و دفع مدفوع را آسان‌تر میکنند. به طور متناوب مکمل پروبیوتیک را امتحان کنید، چون مطالعات نشان داده است بعضی افراد پس از 4 هفته اثر این مکمل ها را در رفع یبوست حس کردند.
سعی کنید از مکمل‌های پروبیوتیک استفاده کنید یا غذاهای غنی از پروبیوتیک بیشتری بخورید تا ببینید آیا به رفع یبوست شما کمک می‌کند یا خیر. غذاهای پروبیوتیک عبارتند از ماست، کیمچی و کلم تخمیر شده. حرف آخر این که پروبیوتیک‌ها ممکن است به درمان یبوست مزمن کمک کنند. پس سعی کنید از غذاها یا مکمل‌های پروبیوتیک بیشتری استفاده کنید. شماره 6. ملین‌های بدون نسخه یا نسخه‌ای. انواع ملین‌ها روش‌های عمل متفاوتی دارند، اما همه برای یبوست مؤثر هستند. شما میتونید برای انتخاب ملین مناسب با پزشک یا داروساز خود صحبت کنید و آنها ممکن است یکی از این 4 نوع را توصیه کنند. 1. ملین‌های حجیم کننده. ملین‌های فیبرداری هستند که آب مدفوع را افزایش می‌دهند. 2. نرم کننده های مدفوع. حاوی روغن‌هایی هستند که مدفوع را نرم کرده و عبور آن از روده را تسهیل می‌کند. 3. ملین‌های محرک. اعصاب روده را برای افزایش حرکات روده تحریک می‌کنند. 4. ملین‌های اسموزی. با کشیدن آب از بافت‌های اطراف به روده مدفوع را نرم می‌کنند. در هر صورت اکثر این ملین‌ها را نباید به طور منظم و بدون مشورت با پزشک مصرف کنید و حرف آخر این است که ملین‌ها برای رفع یبوست مؤثر هستند و با پزشک یا داروساز در مورد انتخاب بهترین آنها و با توجه به شرایط خودتون صحبت کنید. شماره 7. غذاهای پریبیوتیک بخورید. پریبیوتیک ها فیبرهای کربوهیدرات غیرقابل هضمی هستند. پریبیوتیک ها شامل اولیگوساکارید و اینولین هستند. فیبرهای غذایی با بهبود قوام و حجم مدفوع یبوست را کاهش می‌دهند، اما پریبیوتیک ها با بهبود سلامت دستگاه گوارش اثرات خود را اعمال می‌کنند. فیبرهای پریبیوتیک با تغذیه باکتری‌های مفید روده سلامت دستگاه گوارش را بهبود می‌بخشند و سبب تقویت پروبیوتیک ها و تعادل باکتری‌های روده می‌شوند. در حقیقت پریبیوتیک ها به افزایش تکرار حرکات روده و نرمتر شدن مدفوع کمک می‌کنند. کاسنی، کنگر، سیر، پیاز، موز، تره فرنگی و نخود از جمله مواد غذایی پریبیوتیک هستند. و حرف آخر این که غذاهای حاوی فیبرهای پریبیوتیک می‌توانند سلامت گوارش و تعادل باکتری‌های مفید روده را بهبود بخشند. پریبیوتیک ها ممکن است به رفع یبوست نیز کمک کنند. شماره 8. سیترات منیزیم را امتحان کنید. سیترات منیزیم یک درمان خانگی محبوب برای یبوست است. سیترات منیزیم یک نوع ملین اسموزی است که افراد میتونن اونو بدون نسخه یا آنلاین خریداری کنن. مصرف مقادیر متوسط مکمل‌های منیزیم میتونه به رفع یبوست کمک کنه. پزشکان از دوزهای بالاتر اون برای آماده سازی و پاکسازی روده قبل از جراحی یا سایر اقدامات پزشکی استفاده میکنن. حرف آخر اینه که مصرف سیترات منیزیم که یک مکمل بدون نسخه است میتونه به رفع یبوست کمک کنه. شماره 9. آلو بخورید. مردم اغلب از آلو و آب آلو به عنوان داروی طبیعی برای یبوست استفاده میکنند. آلو خشک علاوه بر فیبر حاوی سوربیتول است. سوربیتول الکل قندی است که اثر ملینی دارد. برخی مطالعات نشون داده است که آلوی خشک ممکنه مؤثرتر از فیبرهای مانند پسیلیوم باشد. دوز مؤثر ممکنه حدود 50 گرم یا 7 آلو متوسط 2 بار در روز باشه. به هر حال مبتلایان به سندرم روده تحریک پذیر ممکن است بخواهند از مصرف آلوی خشک پرهیز کنند، زیرا الکل قندها در رژیم غذایی فادمپ بالا قرار دارند. در ادامه ویدیو در مورد رژیم غذایی فادمپ کم صحبت خواهیم کرد. حرف آخر این است که آلو حاوی الکل قند سوربیتول است که اثر ملینی دارد. آلوی خشک میتونه یک درمان بسیار مؤثر برای یبوست باشه. مختصری هم در مورد الکل قندها بگم. الکل قندها یا شیرین کننده های مصنوعی نه الکلند و نه قندند. الکل قندها به طور طبیعی در برخی میوه ها و سبزیجات مانند گلابی، سیب، میوه های خشک شده، قارچ ها و آووکادو وجود دارند، اما آنها را میتوان به صورت شیمیایی نیز تولید کرد و به عنوان شیرین کننده های غیر قندی برای بهبود عطر و طعم غذا مورد استفاده قرار داد و به محصولات برچسب بدون قند زد. سوربیتول و مانیتول نمونه‌هایی از الکل قندها هستند. شماره 10. سعی کنید
کنید از لبنیات اجتناب کنید. در افراد مبتلا به عدم تحمل لبنیات، خوردن لبنیات به دلیل تاثیر آن بر حرکات روده میتواند باعث یبوست شود. این شامل کودکان حساس به پروتئین شیر گاو و بزرگسالان مبتلا به عدم تحمل لاکتوز نیز می شود. اگر فردی مشکوک به عدم تحمل لبنیات باشد، می تواند برای تشخیص به پزشک مراجعه کند. پزشک ممکن است حذف موقت لبنیات از رژیم غذایی را توصیه کند و در عین حال سایر غذاهای غنی از کلسیم را افزایش دهد تا ببیند آیا علائم را بهبود می بخشد یا خیر. حرف آخر این که عدم تحمل لبنیات یا لاکتوز ممکن است در برخی از افراد باعث یبوست شود. در این افراد حذف لبنیات از رژیم غذایی می تواند به تسکین علائم کمک کند. شماره 11. ملین گیاهی سنا مصرف کنید. سنا یک ملین گیاهی ایمن و مؤثر است که به درمان یبوست کمک می کند. این ملین به دو صورت خوراکی و مقعدی بدون نسخه و آنلاین در دسترس است. سنا حاوی ترکیبات گیاهی به نام گلیکوزید است که اعصاب روده را تحریک کرده و به تسریع حرکات روده کمک می کند. پزشکان مصرف ملین سنا را در کوتاه مدت برای بزرگسالان بی خطر می دانند، اما اگر علائم پس از چند روز از بین نرفت، برای ادامه مصرف این ملین باید با پزشک مشورت کنید. پزشکان معمولاً ملین سنا را برای زنان باردار، شیرده یا افرادی که شرایط سلامتی خاصی مانند بیماری التهابی روده دارند توصیه نمی کنند. در کل ملین گیاهی سنا یک درمان محبوب برای یبوست است که سبب تحریک اعصاب روده و تسریع حرکات روده می شود. شماره 12. رژیم غذایی با فادمپ کم را امتحان کنید. فادمپ ها کربوهیدرات هایی با زنجیره کوتاه هستند که جذب کمی در روده کوچک دارند و مستعد جذب آب و تخمیر در روده بزرگ هستند. رژیمی که کربوهیدرات های قابل تخمیر شدنش کم باشد با نام فادمپ کم شناخته می شود و برای افراد مبتلا به سندرم روده تحریک پذیر یا IBS توصیه می شود. یبوست یکی از علائم سندرم روده تحریک پذیر است. سندرم روده تحریک پذیر با گرفتگی عضلات شکم، تولید گاز و اسهال یا یبوست مشخص می شود. در صورت ابتلا به سندرم روده تحریک پذیر ممکن است پزشک توصیه کند که از رژیم غذایی با فادمپ کم برای کاهش علائم خود پیروی کنید. بدین منظور باید ابتدا مصرف غذاهای مشکل ساز یا با فادمپ بالا را طی یک دوره زمانی کنار بگذارید و سپس به تدریج آنهایی را که مناسب شما هستند دوباره وارد برنامه غذاییتان کنید و ببینید کدام را بهتر تحمل می کنید. در مبتلایان به یبوست ناشی از سندرم روده تحریک پذیر رژیم غذایی با فادمپ کم به تنهایی کافی نیست و این بیماران باید به جنبه‌های دیگر رژیم غذایی خود مانند دریافت آب و فیبر کافی توجه کنند تا علائم خود را تسکین دهند. به هر حال سیر و پیاز جزء رژیم غذایی با فادمپ کم نیستند و می توانند سبب بروز علائم در سندرم روده تحریک پذیر شوند. شماره 13. نودل شیراناکی بخورید یا مکمل گلوکومانان مصرف کنید. گلوکومانان نوعی فیبر محلول تهیه شده از ریشه گیاه کنجاک است. برخی تحقیقات حاکی از آن است که در برابر یبوست مؤثر است. علاوه بر بهبود حرکات روده، گلوکومانان ممکن است به عنوان یک پریبیوتیک برای بهبود تعادل باکتری‌های خوب در روده عمل کند. یک بررسی در مورد اثر گلوکومانان در کودکان به این نتیجه رسید که گلوکومانان به طور متوسط اجابت مزاج را افزایش می‌دهد، اما قوام مدفوع را افزایش نمی‌دهد. افراد می‌توانند گلوکومانان را از مکمل‌ها یا با خوردن نودل شیراناکی یا کنجاک دریافت کنند. مکمل‌های گلوکومانان نیز در دسترس هستند. سپاس از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودید. این ویدیو را برای اونایی که دوستشون دارید و به سلامتیشون اهمیت میدید به اشتراک بگذارید. خیلی مواظب خودتون باشید. بدرود.